www.mehrarqam.com. نقش استارتاپ ها در توسعه اقتصادی. از هر 6 نفری که روی کره زمین زندگی می کند، 1 نفر بیکار است. بدون شک هیچ کس بیکاری رو دوست نداره و برای فرار از اون دنبال راه چاره است. برخی چاره رو در راه اندازی کسب و کار جدید یا کارآفرینی می دانند. آنها کارآفرین می شوند چون می خواهند راه خودشان را داشته باشند. استارتاپ ها معمولا از راه‌های فروش، ارسال، درست کردن، اختراع کردن، ساختن و پرورش دادن شروع به کار می کنند. برای داشتن استارتاپ در هر کشوری نیاز به نیروی جوان با انگیزه، سرمایه‌گذاری در بخش‌های با قابلیت رشد و توسعه، داشتن دانشگاه با رشته‌های مفید و امکان تحصیل در زمینه‌های مناسب است. تاکنون ایران اقتصادی مبتنی بر منابع طبیعی داشته و اکنون که در حال گذر از این مرحله است، استارتاپ‌ها می‌توانند سهم مهمی در اقتصاد داشته باشند. از آنجا که شکل‌گیری استارتاپ بر پایه ایده، خلاقیت و نوآوری است، فضای جدیدی در اقتصاد کشور ایجاد کرده. استارتاپ با خلق ایده نوآورانه و خلاقانه آغاز می‌شود و پس از آن با تحقیقات اولیه، مطالعات بازار و سرمایه اندک شکل‌گیری آن ایده قابل توسعه است. تحقیق و توسعه بیشترین نقش را در شکل‌گیری ایده‌های نوآورانه و موفقیت استارتاپ‌ها بازی می‌کند. برای همین منظور، موفقیت استارتاپ‌ها نیاز به تلاش و تجربه دارد. در ایران نیز میان جوانان شور استارتاپ شدن به وفور مشاهده می‌شود که از مهمترین دلایل آن می‌توان به تعدد جوانان تحصیل کرده، فضای دانشگاهی فراگیر و گسترده در کشور، توسعه زیرساخت‌های فناورانه و الکترونیکی و سطح اشتغال پایین دولتی و حتی خصوصی اشاره کرد.